دوستان ابتدای رنج 68 هستم. منتها قبلش من یکی دو تا نکته رو توضیح بدم، بعد بریم سراغ بافتن رنج. اول اینکه فراموش کردم بگم که رنگی که طراح برای این رنج پیشنهاد داده بود همون رنگ سبزی هستش که ما اینجا به کار بردیم. و مطلب بعدی این که برای بافتن این رنج اگر من بیام کارم رو از گوشه بافتن توضیح بدم، هم توضیح دادنش یک مقدار سخت میشه و هم بافتنش یک مقدار پیچیده و گیج کننده میشه. به خاطر همین من میام از وسط یکی از اضلاع شروع میکنم، یعنی یک زل رو در نظر میگیرم. بعد از اینکه این قسمته ببینید گرد این نیم دایره بافتش تموم شد، از اینجا بافتم رو شروع میکنم به توضیح دادن. اینجا من یک پایه برجسته دارم، بعد از این پایه رو در نظر میگیرم، بافت رو انجام میدم. و این که من میخوام برای توضیح راحت ترش از مارکر استفاده بکنم که نیازی نیست شما این بخش رو مارکر گذاری بکنید، فقط برای توضیح دادنش هستش. ببینید اینجا من 500 تا پایه داشتم تا گوشه کارم برسم دیگه. میام بعد از این پایه برجسته 2 تا پایه اول رو رها میکنم، 1 و 2. دوستان این قسمت رو برای دوستان تازه کار میگم. گندمیه ببینید این پایه من قبلش هستش، اینجا هستش. ببینید یعنی اینجا رها میشه، اینجا رها میشه، بافتم رو از اینجا شروع میکنم. پس 2 تا پایه رو رها کردم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و 13. 13 تا پایه هم که شمرده شد، میام اینجا باز علامت گذاری میکنم. ببینید من اینجا 2 تا دونه پایه داشتم برای گوشه کارم دیگه. توی این فضا می‌بافتیم. اون 2 تا پایه رو سوا میکنم. ببینید این پایه اول، این هم پایه دوم و بعد مارکر میزنم. خب حالا قاعدتاً توی این بخشم باید من 15 تا پایه داشته باشم دیگه که میام میشمرم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15. 2 تا پایه رو قرار هستش رها بکنم، بعد مارکر بزنم. 2 تا پایه از این ور، 2 تا پایه از این ور. منتها یه نکته ریزی اینجا داره که ممکنه دوستانی که تازه کار بافت رو شروع کردن به مشکل بر بخورن. ببینید من 2 تا پایه رو اینجا رها کردم، اما اینجا نمیزنم مارکرم رو، اینجا نمیزنم. دلیلش این هستش که اینجا هم توضیح دادم که ببینید گندمی قبل پایه قرار گرفته برای من اینجا. پس اینجایی که اگر اینجا علامت گذاری کنم میشه گندمی این پایه. من میام ببینید این بخش علامت میزنم. ظاهراً به نظر میاد که 3 تا پایه اینجا مونده، ولی درستش 2 تا پایه هستش دیگه، چون من روی گندمی پایه آخر علامت گذاری کردم. حالا توی بافت بهتر متوجه میشید. و وقتی که این علامت ها رو زدم، میام این گوشه کارم 2 تا پایه‌ای که اینجا دارم، ببینید این پایه اول، این پایه دوم، بین این 2 تا یه علامت میزنم، یعنی این بخش رو علامت گذاری میکنم و دیگه نیازی به این 2 تا مارکر ندارم. توی این رنج این قسمت میخواد بشه گوشه کار من. خب میام اینجا شروع میکنم از اینجایی که علامت گذاشتم بافتن پایه های متوسط رو. فقط باز یه نکته رو بگم، شما میتونید اینجا نختون رو متصل بکنید، به جای پایه متوسط اول 2 تا زنجیره بزنید، مثل کاری که تا این بخش بافت انجام دادیم، یا اینکه از ابتدا به شکل پایه متوسط ببافید که این کارو من توی ویدیوهای قبلی زیاد توضیح دادم، اینجا هم میگم. یک حلقه ایجاد میکنم روی قلابم، میام اینجایی که قرار بافت بزنم، حتما نخ کوتاه رو پشت کار با انگشتم سفت نگه میدارم و بعد بافتم رو شروع میکنم. پایم پایه متوسط هستش، پس نخ میگیرم روی قلاب، وارد این فضا میشم، مجدد نخ میگیرم و 3 تا رو با هم میبافم. این میشه پایه اول. میام پایه های بعدی رو هم میبافم، پایه دوم، پایه سوم، چهارمی، پنجمی، 6، 7، 8، 9 و 10. ببینید من اینجا 13 تا پایه داشتم. از این 2 تا پایه وسطم یکی رو
گذاشتم سر این زل، یک رو گذاشتم سر این زل. پس الان باید من اینجا 14 تا پایه داشته باشم. 10 تاش رو بافتم، 4 تا پایه باقی مونده. ببینید یک گندمی، 2، 3 و 4. 4 تا گندمی اینجا برای من باقی مونده موقع بافت. ببینید گندمی ها رو در نظر بگیرید برای اینکه بافتتون دچار مشکل نشه. خب حالا بیام اینجا نخ میگیرم روی قلاب، از این فضا رد میکنم، شروع میکنم به بافتن پایه ها. تنها نکته ای که اینجا لازمه دقت بکنید این هستش که هیچ پایه ای رو نبافته رها نکنید و هیچ پایه ای رو هم 2 بار نبافید. پس نخ میگیرم روی قلاب، از این فضا رد میکنم و شروع میکنم به بافتن. این پایه اول، این دومی، این سومی و این هم 4می. خب بافتم به این شکل در اومده. حالا میام قلابم رو میبرم داخل این قسمت و 4 تا پایه رو میبافم. ببینید از همین جایی هم که با مارکر علامت گذاشتم شروع میشه. نخ میگیرم روی قلابم، وارد این فضا میشم و 4 تا پایه میبافم. این پایه اول، 2، 3 و 4. خب 4 تا پایه اینجا بافتم، 4 تا پایه اینجا بافتم. حالا میام 10 تا پایه این بخش رو میبافم. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9 و 10می هم میرسه جایی که با مارکر علامت گذاشتم و 10. خب این قسمت کارم رو بافتم. حالا میخوام بیام این بخش در از دایره رو، این نیم دایره رو ببافم. ببینید 2 تا پایه رها میشه. یه پایه اینه که گندمیش اینجا بود گفتم، یه پایه هم اینه که گندمیش اینجا بود. رها میشه این 2 تا پایه. حالا میام پایه متوسط برجسته میزنم روی پایه برجسته‌ای که اینجا دارم به این شکل. خب حالا قرار هستش که روی این قسمتی که بافت نیم دایره دارم پایه هایی که میبافم پایه کوتاه باشه و خاطرتون باشه که حتما باز هم لبه خارجی گندمی رو موقع بافت بگیرید و ببافید. و اینکه یک وقتایی پیش میاد که پایه اول رو فراموش میکنید، حتما پایه اول رو هم ببافید که تعداد پایه هاتون دقیق و درست بشه. این 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19، 20 و 21. باید شما 21 پایه رو تا اینجای کار بافته باشید. خب رسیدم به این پایه برجسته‌ای که اینجا بود. باز هم ببینید پایه متوسط برجسته از رو میبافم روش و میام این قسمت دوباره 21 پایه رو شروع میکنم. فقط باز هم دوستان من تأکید میکنم که خیلی پیش میاد پایه اول رو ندیده میگیرن، تعداد پایه ها به هم میرسه. ببینید پایه اول من اینه، گندمیش اینجا هستش، حتما این رو هم ببافید به همین ترتیب. ببینید این 3 قسمت دیگر رو هم میبافیم. میام اینجای کار و توضیح میدم. خب من این قسمت نیم دایره رو تکمیل کردم. بافت ساده ای داشت این بخش، فقط روی قسمت هایی که پایه برجسته داشتیم یک پایه متوسط برجسته از رو و توی این فضاها 21 پایه کوتاهی که توی حلقه پشتی بافته می شد. و اومدم رسیدم به این قسمت آخر. خب ببینید من بافتم که تکمیل شد، رسیدم به این پایه برجسته دیگه. مجددا یک پایه برجسته میزنم، پایه متوسط برجسته از رو. 2 تا پایه رو رها میکنم، 1 و 2. از پایه بعدی شروع میکنم به بافتن پایه های متوسط و بافتم رو ادامه میدم عین توضیحی که از ابتدای رشت تا این بخش دادیم.
و خب یک قسمت کارم تکمیل شده. 3 بار دیگه هم که این بافت رو انجام بدم میرسم به انتهای رج 68. دوستان انتهای رج 68 هستم. ببینید این قسمت بافتم رو تکمیل کردم، پایه برجستم رو هم بافتم. ابتدای رج هم که گفتم روی این 2 تا پایه هیچ بافتی انجام نمیشه، پس میام قلاب رو میبرم این بخش و اول و آخر رجم رو به هم متصل میکنم با یه بست. و حالا قرار هستش که رج 69 رو شروع کنم. توی این رج هم باز من باید 2 تا پایه رو نادیده بگیرم و برم از اینجا بافت رو شروع بکنم. شما میتونید نختون رو کات بکنید یا اینکه با بست زدن نخ رو منتقل بکنید که من اینجا بست میزنم. خب ببینید 2 تا پایه رو جا گذاشتم. حالا اینجا قرار هستش که پایه متوسط ببافم و طبیعتاً به جای پایه متوسط اول 2 تا دونه زنجیره میزنم. شما میتونید برای اینکه کارتون راحت تر بشه اینجا از مارکر هم استفاده بکنید. ببینید دوستان، اگر الان این قسمتی که قلاب هست من مارکر بزنم، موقع اتصال باید زنجیره پایینش رو وصل بکنم. اگر هم که نه، همین الان میتونم این زنجیره پایینی رو مارکر بزنم. انتهای رج توضیح میدم. خب این 2 تا زنجیره شد حکم پایه متوسط اولم. شروع میکنم به بافتن بقیه پایه ها. دومی، سومی، 4، 5، 6، 7 و 8. من 8 تا پایه بافتم، رسیدم به این قسمت. ببینید توی گوشه کارم بازم 8 تا پایه دارم دیگه، 4 تا اینجا و 4 تا اینجا. اونها رو هم همینطوری با پایه متوسط بافت میزنم. خب 1، 2، 3 و 4، 5، 6، 7 و 8. خب حالا میام این قسمت رو میخوام بافت انجام بدم. اینجا هم باید 8 تا پایه متوسط ببافم. شروع میکنم از پایه اول. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7 و 8. خب 8 تا پایه رو بافتم. ببینید 2 تا پایه هم باز اینجا باید رها بکنم. دوستان دقت بکنید، برای دوستایی که تازه کار بافت انجام میدن توضیح میدم. این پایه رو من بافتم، گندمیش اینجا هستش، پس فقط ببینید این 2 تا پایه رها میشه. حالا میام اینجا جایی که پایه برجسته دارم باز هم پایه برجسته میزنم. پایه متوسط برجسته از رو. میرسم به پایه کوتاهایی که اینجا دارم. باز از همین پایه اول شروع میکنم، فقط هم حلقه پشتی گندمی رو میگیرم و میبافم. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19، 20 و 21. روی تمام پایه هایی که اینجا داشتم یه پایه کوتاه زدم و اینکه حالا میام اینجا پایه برجسته رو باز هم یک پایه برجسته متوسط روش میبافم. خب ببینید این قسمت بافت رو من انجام دادم. 3 قسمت بعدیرم عین این بافت میزنم. رسیدم اینجا، میام کار رو توضیح میدم. خب دوستان، من این قسمت رو بافت زدم، رسیدم اینجا، پایه برجستم رو هم بافتم. 2 تا پایه بعدی رو هم قراره رها کنم، برم از پایه سوم شروع به بافت کنم و باز هم پایه متوسط هستش. خب
من 1/4 این بافت رو توضیح دادم دیگه. 3 بار دیگه هم که این کار تکرار بشه میرسیم به انتهای رج 69. دوستان انتهای رج 69 هم هستم. اول و آخر بافتم رو میخوام به هم متصل کنم. قلاب رو میبرم قسمتی که مارکر هست، نخ میگیرم و بست میزنم. و حالا قراره که باز پایه هم پایه متوسط باشه توی ابتدای رج 70. به جای پایه اول 2 تا زنجیره باز مارکر رو میذارم فقط برای اینکه شما بهتر متوجه بشید و بعد میرم سراغ بافتن پایه های بعدی. روی قسمت های بعدی هم پایه متوسط قراره ببافم. روی هر کدوم از پایه هایی که اینجا دارم این کار رو انجام میدم تا برسم به این بخش. یعنی اینجا 24 تا پایه باید داشته باشم. خب من 24 تا پایه رو بافتم، رسیدم به این قسمتی که پایه برجسته هستش. اینجا باز هم یک پایه برجسته متوسط میزنم و بعد میام برای بافتن این قسمت. اینجا باز هم از همون پایه اول شروع میکنم و حتما نخ پشتی رو در نظر میگیرم و پایه هایی که میبافم پایه کوتاه هستش. پس روی حلقه پشتی این زنجیرهایی که اینجا دارم پایه کوتاه انجام میدم تا برسم به این قسمت. اینجا قاعدتاً 21 پایه میشه و اینجا که رسیدم پایه برجسته میبافم. ببینید این بخش پایه برجسته میبافم، باز هم اینجا 21 پایه کوتاه پایه برجسته. به همین ترتیب ادامه میدم تا این قسمت کار. تا این قسمت کار که بافتم برسه 1/4 این رو توضیح دادم دیگه. همین بافت رو تکرار میکنم تا انتهای رج 70.